بنیاد علمی فرهنگی محمد صلی الله علیه و آله. اللهم صل علی علی ابن موسی الرضا المرتضی. علی ابن موسی الرضا وارد نیشابور میشه، بزرگترین شهر علمی زمان بنی عباس. کل شهر به استقبال علی ابن موسی الرضا اومدند، نه به عنوان ولایت عهد، به عنوان زیارت پاره تن رسول الله. 24,000 نفر قلم و کاغذ به دست گرفتند، دنبال کجاوه علی ابن موسی الرضا التماس میکنن یا ابن رسول الله یک حدیث از احادیث جدت رسول الله برای ما بگو بنویسیم. چرا؟ چون این سندش نقده، همه این احادیث تو کتاب‌های اینها بود. نه، علی ابن موسی الرضا عالم آل محمد حدیث وقتی بخونه یعنی از زبان رسول الله ما شنیدیم. جایگاه اهل بیت رو نزد اهل سنت ببینید. اهل سنت وجه اشتراکشون با ما محبت اهل بیته که داره وهابیت از اینا میگیره. اینو باید برگردونیم. لا خیر فی الحیات دون حبک. امروز اگر مجدداً در میان کشورهایی که مردمشون مسلمان هستند اون محبت و مودت رو ما موفق بشیم 2 مرتبه احیا کنیم. شرط قبول الصوم والصلاة. 24,000 نفر 1300 سال پیش قلم و کاغذ گرفتن، التماس میکنن یا علی ابن موسی الرضا یک روایت از جد بزرگوارت برام. حضرت محل نمیذاشتن، از شهر خواستن خارج بشن، ریختن جلوی شتر حضرت، گفتن نمیگذاریم بریم، یک یادگاری از تو میخوایم یا ابن رسول الله. پرده کجاوه کنار رفت. بسم الله الرحمن الرحیم. سمعت ابی موسی بن جعفر عن ابی جعفر ابن محمد عن ابی محمد باقر عن ابی علی ابن الحسین عن ابی الحسین الشهید به عرض طف. تا اینو گفتن جمعیت سنی انا، تمام جمعیت زدن زیر گریه. سمعت ابی تا علی ابن الحسین، تا پسر حسینی که با لب تشنه کشته شد. حضرت یه دور داره این معارف رو یادآوری میکنه. انا ابی علی ابن ابی طالب امیر المؤمنین و خلیفة رسول الله عن اخیه محمد ابن عبدالله حبیب اله العالمین عن حبیبه جبرائیل عن الله عز وجل قال الله عز وجل کلمة لا اله الا الله حصنی فمن دخل حصنی امن من عذابی. فداك یا بضعة خیر الانام. کسی که با صدق و عقیده یک مرتبه اقرار کنه از عمق وجود ولو در لحظه مرگش لا اله الا الله. جد این علی ابن موسی الرضا فرموده است وجبت له الجنه، بهشت بر او واجب می شود. حدیث نوشته شد، پرده کجاوه افتاد، چند قدم شتر حرکت کرد، 2 مرتبه ایستاد، قلم و کاغذ ها اومد بالا. حضرت نکنه میخوان یه روایت جدید دیگری هم بگن، استفاده کنیم. پرده کنار رفت به شرطها و شروطها و انا من شروطها. کسی میخواد بگه لا اله الا الله، خدا بهشت خودش رو برای او الی الابد واجب کنه،
قبر او رو بکنه شعبه ای از بهشت 14 شرط داره. یکی از اون شرط ها من علی ابن موسی رضا هستم. کسی که به من اقرار بکنه، معرفت من رو داشته باشه، اون حلقه است که چرخ بندگی و عبادت روش قرار گرفت. بعد یومی انتظار الدعا